داستان از اونجایی شروع میشه که دو تا برادر، یکی بزرگ و با تجربه به اسم اریک با بازی دنیس الکساندرو، اون یکی برادر کوچیک و کمی مغرور به اسم کرت که وندام نقششو بازی میکنه، هر دوشون کیک بوکسورن. ولی اریک ستاره است، کرت تازه میخواد خودشو ثابت کنه. شروع فیلم اریک رو میبینیم که توی مسابقه بزرگ برای کمربند قهرمانی سنگین وزن مبارزه میکنه. حریفشو ناکوت میکنه و برنده میشه. اعلام میشه اون هنوز بهترین سنگین وزن این ورزشه. زمان پایین اومدن از رینگ خبرنگارا بهش میگن چرا اون تایلند نمیره، چون خاستگاه اصلی این رشته اونجاست. پس اریک به برادرش که مربیش هم هست میگه که بلیت تایلند رو براش بگیره که برای مبارزه با بهترین های اونا بره بانکوک. دو تا برادر میرن به تایلند، سرزمین مویتای. وقتی میرن تایلند 2 روز به خوشگذرونی میگذره. روز مسابقه کرت زمانی که میره برای برادرش یخ بیاره میفهمه که مسابقه با یه موجود افسانه‌ای به اسم تانک پو با بازی مایکل چی که واقعا هم ترسناکه، کسی که برای آماده شدن با ستون اتاق گرم میکنه. تانک پو یه آدم عادی نیست. اریک که مثل همیشه پر از اعتماد به نفسه میاد تو رینگ. تو جمعیت یه ده شرط بستن که اریک تا راند دوم زنده نمیمونه. مسابقه شروع میشه. تانک پو سری میاد سمت اریک چند ضربه به اون میزنه، ولی تانک پو با چند ضربه اونو میندازه زمین. اریک دوباره بلند میشه، چند تا لگد میزنه، ولی تانک پو پوزخند میزنه. ناگهان مثل ببر یه زانوی پرنده میزنه به شکم اریک، بعد بازم زانو، بعد یه چرخش، بعد اریک میفته روی تنابا. راند اول تموم میشه. بین 2 راند کرت میگه که ادامه نده، ولی اون قبول نمیکنه. تو راند دوم تانک پو اریکو ناکوت میکنه. کرت میره که از برادرش پشتیبانی کنه، ولی تانک پو اونم میزنه. کرت پرت میشه بغل یه آمریکایی. کرت از اون مرد کمک میخواد که اونا رو ببره بیمارستان، ولی مرد اولش قبول نمیکنه، اما بعدش به اونا کمک میکنه که برن بیمارستان. دکتر میگه ضربات به نخاش آسیب رسوند و دیگه نه میتونه راه بره نه بجنگه. کرت تو بیمارستان از شنیدن این اتفاق اشک میریزه. از تیلور، کسی که کمکش کرد برادرش رو بیاره بیمارستان، میخواد که جای تانک پو رو بهش نشون بده. تیلور میگه این دیفونگی محضه. 3 ماه صبر کن، برادرت که تونسته کون بخوره بعد با برادرت از این کشور برو. ولی از اون لحظه به بعد دیگه کرت یه آدم دیگه است، دنبال انتقام گرفتن از اون هیولایی که برادرش رو فلج کرده. کرت به چند باشگاه مویتای برای آموزش میره و میگه که تانک پو رو میخواد، ولی مسخرش میکنن و خارج میشه. تیلور که دنبالشه میگه کسی رو میشناسه، ولی مطمئن نیست که بهش آموزش بده. میگه اسمش ژیانه و داخل جنگل زندگی میکنه و اونو میبرتش پیش اون استاد. ژیان کسی نیست جز یه استاد قدیمی مویتای که بازنشسته شده و حالا توی یه کلبه دور افتاده زندگی میکنه. اولین برخورد اونا با به دام افتادن کرت تو تله ژیان شروع میشه. کرت از استاد میخواد که اول اونو بیاره پایین و بهش مویتای یاد بده، چون برادرش بدجور آسیب دیده و دیگه نمیتونه راه بره و باعث این اتفاق هم تانک پوه و باید انتقام برادرش رو ازش بگیره. ژیان میگه انتقام انگیزه که خطرناکیه. آیا قبلا آموزش دیدی؟ دفاعت خوبه؟ دفاع شما خارجی اصلا خوب نیست. وقتی اونو مصمم میبینه میفرستتش که آذوقه‌شو از داخل روستا بگیره و بیاد. زمانی که میرسه اونجا 2 نفر میخوان از مغازه مایلی برادرزاده ژیان پولاشو بگیرن. اون درگیر میشه و هر دوی اونا رو میزنه. اونا فرار میکنن. اونم آذوقه رو برمیداره و برمیگرده. ژیان قبول میکنه که به کرت آموزش بده. از همون روز اول دوره آموزشی کرت شروع میشه. مدل‌های مختلف حرکاتی ورزشی، استقامتی، دو و خیلی از حرکات دیگه. یکی از حرکات زدن نارگیل چند کیلویی از فاصله چند متری روی شکم کرته که ماهیچه‌های شکمش رو قوی کنه. مایلی میاد پیش ژیان و میگه که کرت اون مردا رو زده و اون از این حرکت کرت خوشحال میشه که جلوی اونا وایساده. ژیان کرت رو میبره به شهر سنگی و اونجا بهش آموزش میده. بعد از مدتی آموزش کرت با ساق به درخت ضربه میزنه، ولی انگار قدرت کافی رو نداره. پس ژیان ناراحت میشه و میگه باید بیشتر تمرین کنی. دوباره آموزش شروع میشه. یه جایی از فیلم کرت ضربات چرخشی خوشگلی میزنه، ولی ژیان میگه که اصلا خوب نیست. عجب استاد کله شقی هستی عمو. بابا من دارم عشق میکنم با این حرکاتش. چند روز بعد دوباره جلوی همون درخت ژیان میگه باید درخت رو بندازی، ولی کرت میگه تو میخوای من پامو بشکنم. ژیان میگه تو ضعیفی، ساکتو بردار از خونم برو بیرون.
برادرت یادته؟ این کلمه باعث میشه که اون با تمام قدرت به درخت ضربه بزنه و اونو بندازه. حالا اونی شده که ژیان میخواد. قدرتمند، ضربات قوی، قدرت بدنی عالی و بدن نرم و انعطاف پذیر. اما ژیان یه حرف قشنگی میزنه. تا بدنت مثل شاخه بید نرم نشه نمیتونی ضربه سختی بزنی. راستی یه نکته، تو طول دوره کرت عاشق یه دختر تایلندی میشه به اسم مایلی که البته خیلی نقش پررنگی نداره، ولی همونقدر هست که نشون بده کرت یه قلب داره و فقط مشت نیست. هرچند به گمونم این فیلم میتونست بدون اون سکانسای عاشقانم کار کنه، ولی تهش دهه 80 بود و هر فیلم اکشنی باید یه لقمه عشق هم داشته باشه دیگه. یه روز عصر ژیان برای سنجیدن کرت اونو میبره به یه بار تا با هم دیگه مشروب بزنن. ژیان اونو سرخوش میکنه و ازش میخواد برقصه. اونم با دخترگه توی بار شروع به رقصیدن میکنه. تو همین حین با مردای داخل بار درگیر میشه و همه اونا رو میزنه میتره کنه. به به چه میکنه کرت. ژیان هم از سردسته اونا میخواد تا ترتیب یه مسابقه رو با بوکسورای خوبش بده و اونم قبول میکنه. تو اولین مسابقه کنار رینگ ژیان میگه چکدا. تیلور ترجمه میکنه که یعنی بزن داغونش کن. بله، همون راند اول میزنه داغونش میکنه. کل سالن با هم صدا میزنن نکسوکا، یعنی جنگجوی سفید. کرت هم میگه من تانک پرو میخوام، تانک پرو بیار. این وسط حال برادر کرت هم خوب شد و میاد به دیدن استاد ژیان و کرت. اریک از برادرش میخواد که بیخیال مبارزه با تانک پو بشه، ولی کرت میگه من تو بهترین شرایطم هستم و باید با اون مبارزه کنم، هم به خاطر تو هم به خاطر خودم. تو همین حین خبر مبارزه با تانک پو میاد به روش سنتی. دستا تناپیچ شده، داخل چسب زده شده، بعد با خورده شیشه پوشش داده میشه. عجب کاری. دهن بازنده کاملا صافه. اریک به کرت میگه نباید با اون نفسی بجنگی، اون میزنه داغونت میکنه. ولی کرت با ژیان میره برای ادامه آموزش. بعد از چند هفته تمرینات سخت کرت آماده است. روز قبل از مسابقه برای اینکه اهرام فشار داشته باشن و پول شرط بندی رو ببرن میان و اریک و گروگان میگیرن. سگ ژیان میاد کمک کنه که اونو نبرن، ولی اونم با چاقو میزنن. زمان رسیدن تیلور اونا اریکو بردن. کرت از تیلور میخواد بهش کمک کنه که برادرش رو نجات بده. زمان مسابقه فرا میرسه. جنگجوها نشستن تا مراسم اولیه اجرا بشه، از بستن دست با تناب تا چسب و شیشه. ژیان برای کمک به کرت که مجبور نباشه ببازه میره که اریکو نجات بده و اونو با کمک تیلور نجات میده. تو همین حین تو جریان مسابقه 3 راند برگزار شده. راند اول تانک پو اشاره میکنه که با زانو فقط ضربه میزنه. راند دوم با اشاره به دستاش میگه که فقط با دست و ساعد مبارزه میکنه. راند سومم فقط ضربات مشت. کرت با اینکه زیاد زخمی شده ولی باز هم سرپاست و داره مبارزه میکنه. راند چهارم داره شروع میشه که یهو ژیان و تیلور با اریک وارد میشن و شعار میدن ناتسوکا ناتسوکا تا تماشاچیارم با خودشون همراه کنن. کرت از مایلی میخواد تنابای دستشو ببره و حالا شروع میشه با خیال راحت مبارزه میکنه. تموم اون چه یاد گرفته رو روی تانک پو پیاده میکنه. اینجوری براتون بگم که دهنشو صاف میکنه. یه جوری کرتو میزنه که همه رو به وجد میاره. اون برنده این مسابقه سخت میشه و میره بغل برادرش، استادش و بقیه دوستاش. اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایک کنین، چنل رو ساب کنین، برای دوستاتون هم بفرستین.